subtitle so you don't miss a word. یه سوالی که خیلی شنیدم اینه که چرا بعضی آدما وقتی وارد یک جلسه مجلسی میشن بدون که اصلا صحبت کنن حس قدرت میدن؟ نه اصلا صدایی ازشون در اومد، نه اصلا چیزی گفتن، نه تا رفتارشون. همچون خودتون میگیم پس چی؟ از روی لباسشون. بعضی آدما خیلی خوب بلدن از استایلشون برای کنترل ذهن دیگران استفاده کنن. امروز میخوایم ببینیم آدمای قدرت طلب چه استایلایی دارن و چطوری با لباس روی ذهن دیگران اثر میذارن. چون اولین برداشت توی چند ثانیه اول اتفاق میفته که لباس یکی از مهمترین ابزارهای این برداشت که اصلا خیلی اصلا متوجهش نمیشن و اصلی ترین بخش اینه که تو قبل از صحبت کردن، قبل از رفتار کردن تو رو قضاوت میکنه که خب بیشتر مواقع قضاوتش بیشتر. قدرت به نظر شما یعنی چی؟ اول فکرتون رو کنید بعد ادامه ویدیو رو نگاه کنید. اما قدرت میشه کنترل توجه، کنترل فضا، اصلا کنترل ذهن دیگرانه. جالبه بدونی مغز انسان قبل از اینکه فکر کنه میبینه. یعنی ظاهر قبل از رفتار تو، صحبت تو قضاوت میشه و همین ظاهر روی رفتار شما قضاوت میکنه. مغز کلا دنبال نشونه سری میگرده که به شما اعتماد کنه یا نه. و لباس هم یکی از مهمترین ابزاراست برای این اتفاق. و این تصمیم گیری توی چند ثانیه اول اتفاق میفته ها و بعدش مغز دنبال تعیینه که آره من درست میگم، من درست قضاوت کردم یا نه. دنبال همینه. یکی از قوی ترین ابزارا رنگا. مثلا رنگ مشکی نشونه قدرت، فاصله، کنترل. همینطور رنگ قرمز که نشونه تسلط و انرژی و خطر. و رنگ سفید اینه که به شما تسلط، برتری و نظم نشون میده. و حالا آدم قدرت طلب چه استایلی میزنن؟ چه رنگایی استفاده میکنن؟ رنگایی که خنثی باشه، رنگایی که سنگین باشه استفاده میکنن. چون میخوان جدی به نظر بیان از نظر بقیه و غیر قابل دسترس. و میدونستین رنگ ها تأثیر مستقیم روی ذهن دیگران میذارن بدون که اصلا خودت هم متوجه بشی. حالت ذهنی تو رو اصلا تغییر میدن. و حالا یک اشتباه اگه تو استایل باشه کل استایل خراب میکنه. اون رنگ اشتباه. حالا اگر همون جزئیات درست باشه استایلتو بی‌نظیر. و حالا اگر شما تو موقعیتش قرار گرفتین یه شخص رو ببینین که اینجور رنگا رو استفاده که استایل رو زده این چه حسی به شما ارقا میکنه؟ متوجه میشه. یه ویژگی مشترک بین ایناست، اونم سادگیه. نه سادگی معمولی ها، نه سادگی کنترل شده بدون شلوغی، اصلا استفاده نکردن رنگای شلوغ، جزئیات دقیق و لباس کم. چون شلوغی نشونه ضعف تمرکز ما روی اون اشخاصه، اما ساده میشه تسلط داشتن رو اونا. آدم قدرتمند نیاز نداره که دیده بشه، خودشو ثابت کنه. اون داد نمیزنه که هی من اینجام. نه، اون حضور داره، حضورش حس بشه. بهتر همینه کلن استایلای ساده اینکه تمرکز روی تو باشه. اما بقیه فکر میکنن که لباسای شلوغ این اتفاق میفته و کاملا برعکس. یه نکته مهم که تو این بخش میخوام به شما بگم اینه که اندازه لباس. دیدیم لباس گشاد که وقتی میپوشین یه جور شلخته تو، یه جور تو دست و پای گشاده. همین رو که لباس تنگ میپوشین اصلا معذب میشین، بدن نماه.
اما وقتی که لباست فیت تنت باشه، این نشونه کنترله. تو خودت کنترل داری. نشون میده که اون شخص، اون فرد اندام خودش رو میشناسه، کنترل داره، مسلط روی خودش و به خاطر همین اعتماد به نفس داره. جزئیاتش هم مهمه. خودش هم جدی میگیره با اون استایلی که زده و به خاطر همین میگن فیت بودن لباس نشونه شناخت شما در مورد بدنت. اصلا بیایم چند تا مثال بگیم. استیو جابز همیشه لباسای یقه اسکی میپوشه با شلوار. سادگی دیگه این میتونه نشونه یه تمرکز روی آدمایی اونجا. یا نه تام فورد، دیدین همیشه کت شلواری دقیق و کلاسیک میپوشه؟ به این میگن قدرت هست. یا اصلا مارک زاکربرگ، اون همیشه یه تیشرت ساده میپوشه و به این دقت کنین اینا تصادفی نیست. اینا پشتش یه هدفایی هست. اینا هر انتخابشون هدف داره و هدفشون اینه که تأثیر بذاره تو آدمای اون جمع و این استایلشونه که تبدیل شده به امضای شخصیشون و همین باعث میشه که آدم تو ذهنشون بمونه. تام فورد رو دیدین وقتی که یکی استایل همونطوری بزنه میگن آره تام فورد هم همینطوری میزنه، میدونین میشه امضای شخصی. آدمای قدرت طلب به چیزایی توجه میکنن که بقیه نمیبینن. کفش، ساعت، با جنس پارچه، چون قدرت واقعی تو جزئیاته. بهتر همینی که آدمای معمولی کلیات استایل رو میبینن، اما آدمای حرفه‌ای نه، جزئیات. و همین تفاوت اثر میسازه رو آدم و به خاطر همینه یه جزئیات کوچیک میتونه کل استایلتو نجات بده. مثلا کول، اما برعکسش هم میشه. شما یه جزئیات اشتباه بزنی وقتی که به استایلتون نیاد همه چیز استایل فقط لباس نیست، یه پیام یا ریزی هم داره، اینه که چقدر من در دست رسم، که میتونی با لباسای بسته تر، تیپای رسمی تر، رنگای سردتر نشون بده. این باعث میشه ما کمتر صمیمی به نظر بیایم و در عوض قدرتمندتر دیده بشیم. چون وقتی دسترس چیزی به دیگران محدوده، ارزشش بالاتر میره، ارزشمندتره و هرچی دسترس سخت‌تر باشه جذابیتش هم بیشتره و اینا رو خیلی فکر میکنن قدرت یعنی برندهای گرون، اما نه، قدرت میشه هماهنگی، کنترل، هدف. یه لباس ساده اما هدفدار میگه تو پشتش یه هدفی داشته باشی. خیلی بهتر از اینه که تو لباس گرون بپوشی اما شخصیت اونطور که میخوایی نشون نده، هدفدار نباشه. مسئله اصلا پول نیست، مسئله درکه. برند بدون شخصیت بی ارزشه، ولی شخصیت میتونه برند و لباس رو ارزشمندتر کنه. اگر میخوای این وایبو داشته باشی رنگای خنثی و سنگین استفاده کن، جزئیاتش با کیفیت باشه که استایلتو کاملتر کنه و در کنار اینا یه لباسی انتخاب کن که فیت بدنت باشه، ساده اما جذاب. کمتر لباس بپوش اما یه هدفی انتخاب کن که تو رو بالاتر ببره. هدفدار انتخاب کن لباستو. استایل تو باید قابل پیش بینی باشه اما خاص و این اقتدار تو رو باشه. قبل از اینکه اصلا آدما تو رو بشناسن، تو صحبت کنی، تو رو میبینن، قضاوتت میکنن. پس همونجا که تصمیم میگیرن تو رو جدی بگیرن یا نه. حالا تو به من بگو
چه استایل میزنی؟ و کم کم رسیدیم به آخر ویدیو. خیلی ممنونم تا اینجای ویدیو همراه من بودیم و بحث امروز خیلی جالب بود. برای خودم خیلی جالب بود در مورد این ویدیو با هم صحبت کنیم. دیدم خیلی ترند شده در مورد اینجا صحبت میکنم، گفتم که منم با شما صحبت کنم. پس مال خودتون باشین. چیزی که یادتونه اینه که ویدیو بعدی خیلی جنجالی تره، خیلی عالیه و نمیخوام اصلا از دستش بدیم. میدونم که دوستش داریم. بهتر هم سابلاک یادتون نره و تا ویدیوی بعدی مورد خودتون باشین. خدا نگهدار.